خداونده که جان آفرید سخن گفتن اندر زبان آفرید. اول السلام علیکم هموطنان عزیز، پدران، مادران، برادران، خواهران گرامی قدر، با شما هستم حسین نوردین از کانال فکری شما. دوستان عزیز، امروز صحبت ما درباره یک کانال برادرمون میرود که بعضی هم که فکر کنم ما این کانال رو رکلام میکنیم و در عوض این پول میگیریم. نه برادرای عزیز، ما کانال خود رو فکر شما گذاشتیم، یعنی ما در فکر شما هستیم، شما نیز در فکر ما باشید. فکر شما ما رو برد به قله ها. انشاءالله با دستگیری شما ما یک جای به قله های بلند انشاءالله میرسیم. دوستان عزیز، یک چیز من با کمتر عبید دردناک است که همین برادری ما کانال پرسیان در نوار رو تا آخر تماشا کنید. خیلی زحمت ها میکشن، بهر ما و شما خوراک تیار میکنن و پیشکش نوار میکنن، پیشکش ما و شما میکنن و دیگر ملت هایی که زبانی تاجیکی رو میفهمن میتونن هم همین نوار این برادر ما تماشا کنن. آینده ان شاء الله ما تصمیم گرفتیم که خب برادر ما هم با روسی یا با ازبکی کوخنی تاجیکی رو بهر تمام ملت های روس، ملت های دیگر ملت ها پیشکش کرده باشم. همین در جوانو گرید اگر دوستان عزیز همین در اومده تماشا کنید، خودشون خمیر میکنن، خودشون تمامی خوراکای خودشون تیار میکنن. اینکه جوان هستن انشالله که دستگیری کردن نکن. من با یک چیز عبید نکی اگر همین آش پلاو یا یگان چیزی همین خوراکای ما را زلیم خان کنند یا یگان دیگر ملت کنند، ما میداریم می‌نویسیم اوی تی красавчик очень вкусно готовил наш плов. یک برادری خودمون کند در در اومده تماشا نمیکنیم، دستگیری نمیکنیم. من نمیدونم برای چی همه چیزی بیزه برای آدمیزاد این زاویست است. یک بعد دیدنی یک کس، ما باید یکدیگر رو با چشم نیک نگاه کنیم و در فکر یکدیگر باشیم. بعضی برادرها در آمدن ما دشنا میکنن، ما الحمدلله تا حاضر یگان کس به ضرر ما نرسید، از ما حرکت میکنیم، کمی هم باشد سهم خودمون گذاریم، کمی هم باشد یک فایده مون رسد. بعضی برادرها الله هدایتشون کند برای راست. این برادرها ما هیچ نمیگویم. دوستان عزیز، گپ درباره چی میرود که ما باید یک دیگرمون رو دستگیری کنیم. من نمیگم که دیگر ملت های دستگیری نکنیم، این همه چیز بیزیب زاویست. من در یگان که زاویست ندارم. اول خودیه بعد بیگانه. خودی لبی جار میبرد لغت کتی نمیزند که جار بزنه. بیگانه با اون چه خیلی که میگم بیگانه سگی دیوانه میگن، چی میگم روزش بیاد اون بیگانگیش میکند. برای بعد همیشه باید ما خود پرست باشیم، بیگانه پرست نباشیم. خودی دستگیری کنیم انشالله. با خودی که با روزش میبرد که دستگیری میکنن انشالله. برای برادرای عزیز سخن رو دراز نمیکنیم، در اومده دستگیری کنید برادر عزیزی ما رو. اینچنین ما دستگیری کنید انشالله. ما در خدمت شما هستیم. کسانی که کانالی مثال کانتنتی خوب دارید به پول رکلام میکنم. بعضی برادرها کمتر آوتور دارن، سلام مینویسید جواب نمیتین. بلاگرای خود ما همین در اول نیت همین بود که انشالله همین 100,000 هم شویم، 150,000 هم شویم انشالله که دستگیری را اصلا فراموش نمیکنیم. برای که ما با دستگیری شما با اون قله میرسیم. بعضی در کریسلا هم خیلی میشینن، ای خاطر شما میبرد که کلاس لایک پرسیدگی بدن، سلام علیک نمیگیرن. خیلی گپ رو بسیار نمیکنیم. الله هدایتشان کند، همه به مراد و مقصدش رسد. دوستان عزیز، تا نوارهای آینده نوار را تا آخر تماشا کنید. کانال برادرمون رو در آمده دستگیری کنید. سلام علیکم دوستان عزیز، امروز ما تیار میکنیم نانی گوشتی. با ما چی بازیم؟ ارد، شیر، روغن زرد، شکر، درشت، نمک، دو دانه توپ، مرغ آب جوشاندگی، کاوتی، مایونیز، کارتوشک آب جوشاندگی. رفتیم تیار میکنیم.
خمیری ما تیار شد. 15 минут دم میتیم. خمیره درش اینشو تیار میکنیم. دوستان عزیز، نون مرغینی ما تیار شد. подписаться бепул رو فراموش نکنید. کلاس مونید، کامنتاری خوب مونید.